دوستان عزیز سلام، من سعید هستم از کانال الوتک مارکت و با یه آموزش دیگه در خدمت شما هستیم. توی این ویدیو قصد داریم در مورد رله الکترونیکی صحبت کنیم. ما قبلا تو ویدیو قبلی در مورد رله مکانیکی صحبت کردیم، البته اونجا اشاره‌ای به رله الکترونیکی نکردیم و این بحث رو موکول کردیم به بچه را که نیاز هستش که توی این مبحث ما در مورد کارکرد ترایاک یا تریستور اطلاعاتی داشته باشیم. خب ویدیوهایی که در مورد ترایاک، تریستور و یا مثلا اپتوکوپلر توی این مبحث نیاز هست رو ما قبلا گفتیم و ویدیوهاش هست، لینکش رو براتون میذارم. حالا بریم ببینیم که رله الکترونیکی با رله در واقع مکانیکی چه تفاوت‌ها و چه شباهت‌هایی داره و کدومش مقرون به صرفه تره و برای استفاده کدومش مناسب تر. خب رله الکترومغناطیسی که به رله های EMR معروف هستن، در واقع از واژه الکترومکانیک ریلی یا همون رله های الکتریکی مکانیکی گرفته شده و رله های تمام الکترونیکی یا همون SSR از واژه سالید استیت ریلی گرفته شده که به خاطر اینکه چون بخش متحرک نداره و تماما از قطعات الکترونیکی استفاده شده بهش میگن رله الکترونیکی. خب همونطور که در تصویر میبینید این یک رله مکانیکی هست و طرز کارش رو خب میدونید و این رو به خاطر اون افرادی میگم که آشنایی با این رله ندارن. این رله با کمک یک سیم پیچ که درونش تعبیه شده و زمانی که در واقع انرژایز میشه و انرژی وارد این قسمت سیم پیچ میشه، حالت آهنربایی ایجاد میکنه و یک اهرمی رو به سمت خودش میکشه که این اهرم میتونه یک سری پلاتین ها رو جابجا بکنه و در واقع این پلاتین ها همون کنتاکتورهای رله هستن که میتونن بدون هیچ ارتباطی نسبت به پایه های بوبین یک ولتاژی رو متصل کنن یا یک ارتباطی رو برقرار بکنن و یا برعکس ارتباط رو قطع بکنن، بستگی به نوع در واقع طراحی این رله داره. اما تو رله های الکترونیکی هیچ قطعه مکانیکی وجود نداره و در واقع بسته به نوع مصرفش از تریستور و یا ترایاک استفاده شده که میدونید که تریستور و ترایاک چه عمل کردی دارن. اینجا باز هم برای اون دسته دوستانی که اطلاعی ندارن میگم، تریستورها معمولا جریان رو از یک طرف عبور میدن و دارای قطب مثبت و منفی هستن، یعنی دارای آنود و کاتود هستن و یک پایه به نام گیت دارن که برای کنترل این در واقع هدایت استفاده میشه و ترایاک هم قطعه هستش که جریان رو از هر دو طرف عبور میده و مناسب ولتاژ های AC هست، برعکس SCR یا همون تریستور که ولتاژ رو فقط از یک سمت عبور میده و بیشتر مناسب سیگنال های DC هست. از مقایسه این دو قطعه میتونیم یه سری نتایج رو بگیریم که حالا ما به بعضیاش اشاره میکنیم. به عنوان مثال قطعه الکترونیکی SSR به خاطر اینکه خب الکترونیکی هست، تو بعضی از آمپرهای بالا و ولتاژهای بالا نیاز هستش که خنک بشه، پس حتما به گرماگیر نیاز داره. البته توی مصارف بالا و توی ولتاژهای پایین و کم خیلی نیاز به این در واقع خنک شدن نداره، اما توی EMR یا همون رله مکانیکی در واقع گرماگیر نیاز نیست. موضوع بعدی که میتونیم بهش اشاره کنیم این هستش که اون بوبینی که توی EMR وجود داره اگر مثلا 12 ولتی باشه خیلی نمیشه ولتاژ رو بالاتر یا پایینتر برد. به عنوان مثال اگر یه رله 12 ولتی باشه نهایتاً بین 10 الی 14 ولت ما میتونیم ولتاژ اعمال بکنیم و اگر این ولتاژ کمتر یا خیلی بیشتر بشه ممکنه که اصلاً رله روشن نشه و یا بوبینش آسیب ببینه، در صورتی که تو رله های الکترونیکی ورودی مدار رو میتونن به شکل طراحی کنن که از یک ولتاژ خیلی کم تا یک ولتاژ قابل توجهی این مقدار تلرانس داشته باشه. به عنوان مثال میتونه از 4 ولت تا 32 ولت و یا حتی تا 48 ولت هم به ورودیش ولتاژ DC اعمال کنه. و اما موضوع بعدی که میتونیم بهش اشاره کنیم این هستش که سرعت اتصال در رله های مکانیکی نسبت به رله های الکترونیکی کمی پایین تر هست و اگر جای نیاز هستش که این اتصال و این قطع و وصل شدن با سرعت خیلی زیادی با سرعت انجام بشه، رله های الکترونیکی مناسب تر هستن.
موضوع بعدی که میتونیم بهش اشاره کنیم، میتونیم به در واقع طول عمر و خرابی های این قطعات اشاره کنیم. به عنوان مثال برای رله‌های مکانیکی طول عمر مشخصی تعیین شده، در صورتی که توی قطعات الکترونیکی طول عمر خیلی زیادتره و اگر از قطعه به شکل صحیحی استفاده بشه میتونه حتی مدت‌های خیلی زیادی سالم بمونه و کار کنه. به ویژه اینکه توی رله‌های مکانیکی بر اثر اتصال اون پلاتین‌هاش میتونه در واقع آسیب ببینه و خراب بشه. از مشهورترین تفاوت‌هایی که میشه اشاره کرد بین این دو تا قطعه این هستش که توی قطعه مکانیکی یا رله مکانیکی داره صدا هست موقع اتصال و جدا شدن، در صورتی که رله‌های الکترونیکی اصلا صدا ندارن. اما تو رله‌های مکانیکی ما میتونیم کنتاکتورها و یا همون پلاتین‌های متعددی داشته باشیم، به شکلی که میتونیم بعضی از این کنتاکتورها رو به شکل نرمالی کلوز و بعضی ها رو به شکل نرمالی اوپن ببندیم و با ورود ولتاژ به بوبین میتونیم این حالت کنتاکتورها رو تغییر بدیم و از حالت‌های مختلفش استفاده کنیم، در صورتی که تو رله‌های الکترونیکی بیشتر از نرمالی اوپن استفاده میشه و ما خیلی حق انتخاب نداریم. توی رله‌های مکانیکی برای ورودی ما نیازی به قطب مثبت و منفی نداریم و ولتاژ رو از هر جهتی به پایه‌های بوبین اعمال کنیم عمل میکنه، در صورتی که تو رله‌های الکترونیکی حتما قطب وجود داره و ما باید این رو رعایت بکنیم. خب بحث دیگه اندازه هست و رله‌های الکترونیکی کوچکتر از رله‌های مکانیکی هستن و در بیشتر اوقات رله‌ها برای راه اندازی نیاز به درایور دارن. به عنوان مثال اگر شما می‌خواید از سمت میکروکنترلر یک رله رو فعال بکنید، ممکنه که جریان کافی که بوبینش نیاز داره رو نتونید از سمت میکروکنترلر بهش بدید و مجبورید که از یک ترانزیستور راه انداز استفاده کنید که به عنوان یک درایور عمل می‌کنه، در صورتی که تو رله‌های الکترونیکی نیازی به درایور نیست و جریان مصرفی ورودیش هم بسیار پایینه و خیلی کمه، در صورتی که توی رله‌های مکانیکی کمی بالاست. توی رله‌های مکانیکی ما نیاز به دیود هرزگرد داریم به خاطر همون ولتاژ القایی که بعد از خاموش شدن مدار توی خود سیم پیچش به وجود میاد، در صورتی که تو رله الکترونیکی ما به این موضوع اصلا نیازی نداریم. و موضوع بعدی که میتونیم بهش اشاره کنیم افت ولتاژ خروجی است. ما توی رله مکانیکی افت ولتاژی نداریم اما در رله‌های الکترونیکی یک مقدار خیلی کمی افت ولتاژ خواهیم داشت. اگر از بار سلفی استفاده بکنیم این موضوع میتونه موقع اتصال پلاتین های در واقع رله مکانیکی باعث ایجاد قوس و نویز بشه و یا آرک بزنه، در صورتی که توی رله های الکترونیکی ما اصلا با موضوع بار سلفی هیچ مشکلی نخواهیم داشت به دلیل طراحی که تو مدارات الکترونیکیش هست. خب تو رله های مکانیکی ما میتونیم به خروجی هم دی سی و هم ای سی اعمال کنیم، در صورتی که تو رله‌های الکترونیکی بسته به اینکه رله با تریستور و یا با ترایاک طراحی شده موقع انتخاب رله الکترونیکی به این موضوع دقت کنید. خب امیدوارم که این مطالب هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه و مرسی از کامنتاتون، مرسی از لایکاتون. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.